بفرمایید. این قهوه رو هیچ جا پیدا نمی کنی. جدی؟ میدونم. کجا رو نگاه می کنی؟ هیچ جا. عمو و خاله کجا؟ رفتن مهمونی. کی برمیگردن؟ نمیدونم. خب هر وقت که تموم بشه. چرا؟ قهوه تو بخور. اوه، برقا چرا رفت؟ ببینم ژنراتور داری؟ آره، یه لحظه صبر کن، الان میام. जब सांवल मेरे मोड़ मोहार चले हम दिल की बाजी हार चले फिर राह के कांटे क्या देखें टूटे वादे ژنراتور بهت همین نزدیکیه باشه. تو میتونی روشنش کنی؟ تلاشمو میکنم. پایینه، بریم ببینیم. ممنون. خب دیگه من باید برم زایه. قهوت موند. متشکرم. باشه یه وقت دیگه. چرا؟ هر وقت عمو و خاله بودن برمیگردم. بابت پذیرایی ممنونم.